امشب در 24 خط و نشانهای لندن و تهران بر سر فعالیت‌های فرامرزی سپاه پاسداران. بعد از بازداشت 3 ایرانی و احضار سفیر جمهوری اسلامی بریتانیا درباره همکاری با سپاه هشدار داد. کاخ سفید به جمهوری اسلامی اطلاع داده غنیسازی خط قرمز آمریکاست. تهران میگه واشنگتن نمیتونه ایران رو از دستاوردهای هسته‌ای محروم کنه. و در گذشت تحلیلگر سرشناس سیاست‌های ایران در آمریکا مایکل لدین مشاور جنگ سرد آمریکا در 83 سالگی از دنیا رفت. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. بعد از بازداشت 3 تبعی ایرانی متهم به تحریضی حمله به روزنامه‌نگاران ایران اینترنشنال در بریتانیا، وزارت خارجه این کشور سفیر جمهوری اسلامی رو در لندن احضار کرده. وزارت خارجه و وزارت کشور بریتانیا گفتن 3 نفر بازداشت شده به همکاری با نهادهای اطلاعاتی ایران برای پایش و شناسایی خبرنگاران متهمن و تهران باید در قبال اقداماتش پاسخگو باشه. همزمان یک مشاور دولت بریتانیا گفته افرادی که به سپاه پاسداران کمک کنند با تمام قدرت قانون مجازات میشن. ساعتی پیش هم وزیر کشور بریتانیا در پارلمان گفت لندن به دنبال اقدام هماهنگ با متحدانش در برابر تهدیدهای ایرانه. So let me be clear. اجازه بدهید کاملا روشن صحبت کنم. ما تهدیدهای فزاینده‌ای را که با حمایت دولت‌ها در خاک بریتانیا شکل می‌گیرند تحمل نخواهیم کرد. رژیم ایران تهدیدی جدی و غیر قابل قبول برای امنیت داخلی ماست و این وضعیت نمی‌تواند ادامه پیدا کند. در پی تصمیم قضایی احضار سفیر ایران را تایید می‌کنم. وزیر خارجه ما هم این موضوع را با وزیر خارجه ایران با صراحت کامل مطرح کرده که بریتانیا هیچ گونه اقدام تهدیدآمیز از سوی حکومت ایران در خاک خود را تحمل نمی‌کند. همونطور که وزیر امنیت ما در ماه مارس اعلام کرد، ما کل نهادهای حکومتی ایران را مشمول مرحله پیشرفته طرح ثبت نفوذ خارجی کردیم که از اول ژوئیه به اجرا در میاد. دولت همچنین در راستای تلاش برای انهدام ساختارهای مجرمانه و افراد و گروه‌هایی که رژیم ایران برای پیشبرد فعالیت‌هاش به آنها تکیه داره، تحریم‌هایی رو وضع کرده. از جمله شبکه فاکس پرو که در ماه گذشته تحریم شد. همکاری بین‌المللی برای مقابله با تهدیدهای فرامرزی ایران کاملاً حیاتی است. به همین دلیل ما نشست‌هایی را با وزرای کشورهای متحد که با تهدیدات مشابه مواجه هستند برگزار می‌کنیم تا درباره اقدامات هماهنگ و مشترک گفتگو کنیم. بردیا افشین همکارم از لندن به ما پیوسته. بردیا، روابط تهران و لندن فراز و فرود بسیار داشته در این سالهای اخیر، ولی به نظر میرسه تهدیدات امنیتی داره کار رو به مرحله بسیار حساسی بین دو کشور میکشونه. تنش‌ها بسیار بالاست، اما این بازتابیه از یک واقعیت موجود در خیابان‌های بریتانیا که باعث نگرانی نه فقط در بین مثلا قانونگذاران یا دولت شده که افکار عمومی در بریتانیا الان بسیار نگرانه. فرض یادمون نرفته 3 سال و نیم پیش بود که کن مک‌کالم رئیس MI5 سازمان امنیت داخلی بریتانیا اومد برای بار اول از این گفتش که این تهدیدهایی که جمهوری اسلامی ایران میکنه در داخل بریتانیا تهدیدهای جدی. اون موقع تاکیدش این بود که این ممکنه خیلی فکر کنن انتزاعی، اما برای سازمان MI5 این مسئله جدی است. از اون زمان خیلی ها بودن در پارلمان مطرح کردن که خب برای اینکه این تهدیدها رو بشه باش مقابله کرد، خب بعد رفت سراغ سرچشمه‌اش سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، اون رو یک نهاد تروریستی خون. از اون موقع ما می‌بینیم که این روند وجود داره، بزرگتر میشه در جناح‌های مختلف سیاسی اینجا در پارلمان. کسانی که در پارلمان پیشتر حضور داشتن، مجلس عوام، مجلس اعیان، همه این اصرار رو میکنن بر دولت که بخوان که با جمهوری اسلامی ایران مقابله کنه با سپاه پاسداران انقلاب اسلامی. و خب این اراده در دولت کارگر که در حدود 1 ساله که بر سر کار اومده به نظر میرسه وجود داره و اونها وعده داده بودن که این کار رو خواهند کرد. مثلا ایوت کوپر که خودت بهش اشاره کردی، وزیر کشور که ساعتی پیش سخنرانی داشته بود در پارلمان، و یا همینطور مثلا دیوید لمی که با وزیر امور خارجه بریتانیا که با همتای خودش عباس عراقچی از جمهوری اسلامی ایران صحبت خواهد کرد، اونها خیلی مصر بودن. اما یک مسئله مهم اینجا وجود داره و اون اینه که
همونجوری که مثلا جاناتان هال مشاور دولت در امور مسائل تروریستی اشاره کرده، قوانین موجود، این چارچوب‌های حقوقی موجود این اجازه رو به دولت نمیده که با نهادهای این چنینی چون سپاه پاسداران انقلاب اسلامی بخوان مقابله کنن. به هر حال این مسئله رو بارها دولت‌های مختلف که چند تایشون عوض شدن طی این 3 سال اشاره کرده بودن، به خاطر اینکه سپاه پاسداران انقلاب اسلامی اینقدر در هم تنیده است با ساختار حکومتی ایران، یک نهادی فراتر از نهاد نظامی، یک نهادی که فعالیت‌های اقتصادی داره، تروریستی خوندنش با چارچوب قوانین موجود خیلی ساده نیست، حتی اگه اون اراده سیاسی وجود داشته باشه. بر همین می‌بینیم که مثلا ایوت کوپر از این میگه که الان این چارچوبا رو به خاطر اون چیزی که تهدیدهایی که رقم میزنه سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در بریتانیا حتما عوض خواهد کرد و برای اینکه این کارو بکنن یک بسیج همگانی ایجاد خواهند کرد که یک طرح جامع راهبردی رو ایجاد کنن برای تدوین همچین چیزی که بتونه نهادهایی مثل سپاه پاسداران انقلاب اسلامی رو بتونن مهارش بکنن و حتی به مثلا جامعه آکادمیک هم اونها رو خواهند کرد. این نشون میده که چقدر برای اونها این مسئله مهمه. یادآوری کنم جلسه‌ای که بعد از ظهر در پارلمان آغاز شده بود به خاطر طرح اتهامیه که به اون 3 نفر زده شده و 3 ایرانی که متهمن به اینکه داشتن اطلاعات جمع آوری می‌کردن برای ضربه‌زنی به روزنامه‌نگاران ایران اینترنشنال، به خاطر اینکه این اتهام در جریان صحبت کردن حتی برای ما روزنامه‌نگاران راجع به این مسئله خیلی ساده نیست، یعنی که باید با احتیاط صحبت کنیم به خاطر اینکه ممکن اون پرونده قضایی رو به سمت و سوی دیگه ببره. اما شاهدیم که در پارلمان راجع به این مسئله صحبت میشه، اون هم همونجوری که هم وزیر کشور در پارلمان گفت به خاطر حساسیت‌های مسئله و به خاطر اینکه الان افکار عمومی در بریتانیا حالا باور کرده که جمهوری اسلامی ایران یک تهدید در خیابان‌های بریتانیا و خب مطمئنا دولت بهش واکنش میده و الان هم جمهوری اسلامی ایران رقم زننده اولین هاست. اون 3 نفر اولین کسایی هستن که اتهامشون به خاطر اون در واقع به خاطر همون طرح امنیتی جدیدی که دولت پیشین محافظه‌کار در واقع تصویب کرده بود اولین کسایی که متهم شدن. و خب تهران، جمهوری اسلامی ایران از 2 هفته دیگه هم در اولین حکومتی خواهد بود که در اون فهرست کشورهایی قرار میگیره که نفوذ خارجی دارن و به خاطرشون باید فعالیتشون اینجا دقیقاً رصد بشه. در اون طرح نفوذ خارجی جمهوری اسلامی اولین و تنها حکومته. ممنونم از تو. بردیا افشین همکارم از لندن با ما. امید شمس حقوقدان و تحلیلگر امور بین‌الملل هم از لندن به ما پیوسته. آقای شمس، حالا این بازداشت‌های اخیر چون یک طرف داستان هم به ایران اینترنشنال مرتبطه، من نمیخوام نه وارد گمان زنی زیاد بشم نه خیلی در مورد این پرونده خاص به طور خاص صحبت بکنیم که تأثیری هم در روندش نداشته باشه، اما به هر حال اقداماتی که جمهوری اسلامی در خاک بریتانیا در سالهای اخیر انجام داده یا تلاش کرده که انجام بده بر کسی پوشیده نیست. چه اتفاقی میفته که یک حکومتی مثل جمهوری اسلامی چنین جسارتی به خودش میده که با یک کشور مهم اروپایی عضو شورای امنیت سازمان ملل قدرت هسته‌ای اینقدر احساس راحتی بکنه که در خیابان‌های لندن دست به اقدامات خوفناکی بزنه؟ درود بر شما آقای فرزاد. به نظر من مهمترین نکته‌ای که درباره رویکرد جمهوری اسلامی به مسئله تروریسم و به اصطلاح اون چیزی که امروز به سرکوب فرامرزی گفته میشه وجود داره، احساس ترس و واهمه‌ای هست که از مسئله آزادی مطبوعات در بریتانیا داره. عملاً تلاش داره که مسئله اطلاع رسانی مستقل در بریتانیا رو تحت شعاع قرار بده. این یک بخش قضیه هست. مسئله دیگر این هستش که بتواند به اصطلاح نشان بدهد به دولت بریتانیا که توانایی برهم زدن امنیت ملی و شرایط مطبوعات و رسانه ها رو در بریتانیا داره. این یک بحران ویژه ایجاد میکنه برای دولت بریتانیا، همونطوری که مسئله دو تابعیتی این کار رو میکنه و میتونه از اینها استفاده بکنه برای اینکه امتیازاتی که لازم داره رو به دست بیاره. درباره اون چیزی که الان در جریان هست از نظر حقوقی، من فکر می‌کنم اهمیت داره که بهش بپردازیم. حالا اگر فرصتی هست به من اجازه بدین که من یه مقداری به این موضوع بپردازم که حتما در واقع چه اتفاقی داره میفته و چه تفاوت‌هایی داره در واقع رخ میده که خیلی فرق داره با اون چیزی که تا امروز ما سراغ داشتیم، به خصوص در رابطه با در لیست تروریستی قرار دادن سپاه پاسداران. بفرمایید، خواهش می‌کنم. بله، ببینید من چند نکته عرض کنم خدمتتون. اول اینکه چند تحولی اتفاق افتاده که تا حالا سابقه نداشت. اولیش این هستش که برای اولین بار
یک پرونده اتهاماتی رو مطرح شده در دادگاه‌های بریتانیا زیر قانون امنیت ملی سال 2023 که در ارتباط هست با جمهوری اسلامی، کاملا مستقیما مرتبط هست با جمهوری اسلامی. این تا حالا سابقه نداشته، یعنی پرونده‌ای که مستقیما این مسئله رو به جمهوری اسلامی ربط بده، اون هم ذیل این اکت وجود داشته. اتفاق دیگه‌ای که افتاده که در واقع در این مدت ما نشون دهنده این هست که دولت بریتانیا داره اقدامات سختگیرانه‌ای رو یکی بعد از دیگری پیش میگیره. اینا هستش: یک اینکه دولت چندین لایحه رفته به مجلس برای اینکه حمایت کنسولی در بریتانیا یک حق محسوب بشه. این دولت بریتانیا رو مجبور میکنه که در مقابل دو تابعیتی ها یا تابعیت بریتانیا که در ایران بازداشت میشن اقداماتی انجام بده، اگر نه میتونه به دادگاه کشیده بشه. این یک فشاری رو بر دولت خواهد آورد برای اینکه بتونه در واقع اقدامات متقابل انجام بده، جلوی جمهوری اسلامی رو بگیره. این یک مسئله است. مسئله دیگه این هستش که دولت بریتانیا شروع کرده به اینکه فشارها رو بر جمهوری اسلامی افزایش بده. مسئله در قرار دادن جمهوری اسلامی در لیست تهدیدهای پیشرفته هست که به واسطه اون تمام سازمان‌هایی که به هر شکلی با جمهوری اسلامی یا نهادهای دولتی یا شبه دولتی در ارتباط باشن باید ثبت بکنن خودشون ذیل FIRS. این هم یک فشار جدیدی است که ایجاد شده. نکته دیگه گزارش است که امروز جاناتان هال منتشر کرده، خیلی اهمیت داره. این به ما نشون میده که اصلا چرا تا حالا سپاه در لیست تروریستی قرار داده نشده. مهمترین چیزی که جاناتان هال توضیح میده این هستش که ذیل تروریسم اکت سال 2000 که مهمترین ابزار حقوقی بود برای این کار، اساساً دولت‌ها در چارچوب این قانون قرار نمیگیرن به عنوان در واقع موضوعی که بتواند در لیست تروریستی قرار داده بشه بخشی از اونها. بنابراین ما نیاز به ابزار قانونی دیگری داریم. این البته استدلال جاناتان هال هست، در مقابلش حقوقدان‌ها خیلی هم پیچیده است این بحث، استدلال‌های دیگه‌ای داره. اما اون چیزی که اون میگه، من یه مثالش رو برای شما عرض کنم که کاملا مشخص بشه. ببینید در سال 2006 سازمان کمیسیون حقوق بشر اسلامی که ذیل ریاست آقای مسعود شجره است که ارتباط نزدیکی هم با جمهوری اسلامی داره، یک پرونده‌ای رو به اسم آر علیه سیویل اوییشن میبره به دادگاه و اونجا سعی میکنه بگه که دولت اسرائیل یا سربازان اسرائیلی تروریست هستن. بلا فاصله دادگاه بریتانیا اساساً این رو رد میکنه، نه حتی در حوزه در واقع استناد یا مصداق‌های اون، میگه اصلا این یک تعبیر نادرست از تعریف قانون هست، یعنی حتی وارد تعبیر قانون یا تفسیرش هم نمیشه. این نشون دهنده این هست از نظر جاناتان ها که اساساً قانونگذاران دنبال این نبودن که در تروریسم اکت یک نهاد مرتبط با یک دولتی رو در حوزه تروریسم در نظر بگیرن. بنابراین ما یه ابزار دیگه ای لازم داریم. اون چیزی که جاناتان هال پیشنهاد میکنه این هست که ذیل قانون امنیت ملی که الان جمهوری اسلامی هم سه نفر از مرتبطین باهاش ذیل اون متهم شدن، در واقع ذیل این قانون یک شکل جدیدی از طراحی، به اصطلاحش میگن prescription type power، یک قدرت جدیدی به دولت داده بشه برای اینکه بتونه یک چیزی ذیل بخش تهدیدهای دولت‌های خارجی تعریف بکنه که سپاه پاسداران یا وزارت اطلاعات ایران رو ذیل اون قرار بده و چندین اقدام انجام بده. یک، جرم کیفری ایجاد بکنه برای هر کسی که از اینها حمایت بکنه یا با اونها در ارتباط بشه یا با اونها اطلاعات بده. دو، این سازمان‌ها یا این نهادهای مرتبط با این دولت‌ها رو اساساً یک تهدید جدی امنیت ملی محسوب کنه، نه فقط تروریسم. این یک قدرت گسترده‌ای میده در حوزه استاپ اند سرچ یا به اصطلاح بازرسی بدون وارنت یا بدون در واقع حکم دادگاه. اینها مجموعه از این مسائل، اینها مسئله حقوقیش هست جناب فرزاد. یک مسئله سیاسی هست که کسی بهش توجه نکرده، در صحبت‌های وزیر کشور وجود داره. اون چی هست؟ این هستش که وزارت کشور چند تا کار جدید هم داره میکنه و اساساً من معتقدم بخشی از این مسائلی که اینقدر الان در رسانه‌ها منعکس شده برای اون هست که قانون جدید Border Security Asylum and Immigration یا امنیت مرزها و مسئله پناهجویی رو هم به یک شکلی توجیهی براش در افکار عمومی جامعه بریتانیا ایجاد بکنن، برای اینکه بسیار قوانینش نزدیک هست به اون چیزی که راست‌ها و مثلا نایجل فراج و اینا دنبالش هستن و با توجه به که این سه متهم همشون پناهجو بودن از طریق قایق و کامیون ها اومدن، این میتونه یک زمینه سازی سیاسی باشه برای اینکه اون قانون وقتی به مجلس میره اون وقت
دولت اون فشارها رو از سمت جامعه مدنی نداشته که خب این اقداماتی شما داری انجام میدید همون اقداماتی که افراطی ترین بخش‌های راست می‌خواستن انجام بدن. بنابراین این دو بخش حقوقی و سیاسی مجزا از هم دیگه داره. ممنونم از شما. امید شمس، حقوقدان و تحلیلگر امور بین‌الملل از لندن. معاون سیاسی وزارت خارجه جمهوری اسلامی میگه اگر آمریکایی‌ها بخوان ایران رو از دستاوردهای هسته‌ای محروم کنن، تهران مقابل اونها میسته. مجید تخت‌روانچی گفته مواضع زیگزاگی آمریکا فضای مذاکرات رو آلوده کرده. معاون عراقچی گفته آمریکایی‌ها باید اول تکلیفشون رو مشخص کنن که دنبال چیان، چون اگر به گفته این مقام وزارت خارجه ایران دنبال این هستن که تهران به دنبال سلاح هسته‌ای نره، باید پاسخش روشنه. همزمان سخنگوی کاخ سفید میگه خط قرمز آمریکا در برچیدن کامل غنیسازی به اطلاع جمهوری اسلامی رسیده. کارولین لویت گفته زمان دور بعدی مذاکرات هم هنوز تعیین نشده. ما 100% به این خط قرمز متعهدیم. ویتکاف و وزیر خارجه به وضوح اونو اعلام کردن، نه تنها برای عموم مردم آمریکا، بلکه در مذاکراتی که به صورت مستقیم با طرف ایرانی داشتن. آرش علای خبرنگارمون از کنگره به ما پیوسته. آرش، به نظر میرسه دست کم از سمت آمریکایی‌ها دیگه موضع کمی روشن‌تر شده دیگه. آیا غنیسازی محدود باشه، محدود نباشه، 367 باشه یا نه مطرح نیست، کاملا میخوام متوقف کنم. برای صحبت‌های سخنگوی کاخ سفید خانم کارولین لیوت به نظر می‌آید برای روشن کردن اون نکاتی بود که مجید تخت‌روانچی روز گذشته، یعنی روز یکشنبه اعلام کرده بود. این که مجید تخت‌روانچی گفته بود که امریکایی‌ها در مذاکرات یک چیز میگویند و در جلوی دوربین‌ها و مطبوعات چیز دیگری میگویند. خانم کارولین لیوت در پاسخ به این صحبت‌ها گفت موضع ایالات متحده در جلوی مردم آمریکا و در مقابل مقامات جمهوری اسلامی یکسان هست و این مسئله رو بارها به جمهوری اسلامی در مذاکرات عنوان کردند. سفیر ویتکاف گفته است، وزیر خارجه مارکو روبیو گفته است که غنیسازی در ایران به معنای داشتن یک قابلیتی است که در آینده میتواند تبدیل به ساخت موشک هسته‌ای بشود و به خاطر همین طبق اون چیزهایی که مقامات دولت ترامپ میگویند، مدل هایی که بقیه کشورهای دنیا دارن در این زمینه انجام میدهند هیچ کدومشون مدل شبیه جمهوری اسلامی نیست. حتی کشورهایی که متحد آمریکا هستن مثل امارات متحده عربی که تا هفته پیش سفر کرده بودی اونجا، با اینکه متحد بسیار قوی آمریکاست، با اینکه امارات متحده عربی کشوری که در دنیا خیلی احترام بالایی داره، پاسپورتش برخلاف پاسپورت جمهوری اسلامی ارزش داره، پول ملیش ارزش داره، اقتصادش ارزش داره، توی دنیا اعتبار داره، باز هم امارات متحده عربی خودش غنیسازی انجام نمیده، با اینکه اختیارات و توانایی تکنولوژیکش رو هم امارات داره. به خاطری که میخواد خیال جامعه جهانی راحت باشد که امارات نمیخواهد هیچ وقت به بمب اتم دست پیدا بکند، بنابراین امارات مثل چندین و چند کشور دیگه این مواد غنیسازی شده رو میخرن. یک برنامه که بهش میگویند 1 2 3 در واقع یک کنسرسیومی است که این کنسرسیوم امارات متحده عربی هم جزوش هست و در همین هفته پیش هم که اونجا بودیم من دیدم که در مصاحبه های مختلفی که انجام دادن مقامات امارات متحده عربی با شبکه فاکس نیوز، مخصوصا با برت بر، اونجا حتی مقامات امارات هم گفتن امیدوارن جمهوری اسلامی این طرح رو قبول کنه، یعنی غنیسازی در خاک خودش انجام نده، بیاد از یک کنسرسیوم خریداری کنه. جمهوری اسلامی میگه اینجوری نیست، غنیسازی رو در داخل ادامه خواهند داد. عباس عراقچی گفته چه با توافق چه بدون توافق این غنیسازی رو ادامه خواهد داد و فعلا به نظر میاد که دولت ترامپ با توجه به اینکه این مواضع مشخص شده است، الان فعلا به نظر میاد منتظر این است که ببینند قدم بعدی چه خواهد بود. قدم بعدی به این معنی است که تصمیم بگیرن آیا واقعا میخوان وارد فاز درگیری نظامی بشوند یا همونجور که پرزیدنت ترامپ در عربستان سعودی گفت فاز فشار حداکثری رو بر جمهوری اسلامی به کار بگیرن. افرادی که اینجا در کنگره با من صحبت میکنن فرداد به من میگویند فشار حداکثری ترامپ هنوز شروع نشده است، تبعاتش هنوز شروع نشده است، کارهایی که وزارت خزانه داری میتواند انجام بدهد که بخواهد منابع دلاری جمهوری اسلامی رو کاملا قطع کند و هنوز آمریکا و دیگر متحدینش نرفتن سراغ آقازاده های جمهوری اسلامی، نرفتن سراغ یک سری از همین افرادی که کارهای تروریستی انجام میدن، از جمله این افرادی که در بریتانیا بودن. اینها راست برای خودشون خیلی ها هنوز دارن میچرخن و هنوز دولت ترامپ به دنبال اینها نرفته است. بنابراین در کنگره به من میگویند اگر قرار باشد فشار حداکثری رو دولت ترامپ شروع کنند،
گزینه‌هاش بسیار است و مدتی هم طول می‌کشد تا این فشار بر اقتصاد ایران اثر کند. ممنونم از سوالش. علی خبرنگارمون در کنگره آمریکا. در رابطه با نگرانی جامعه جهانی از فعالیت‌های جمهوری اسلامی، ساعتی پیش اتحادیه اروپا و بریتانیا هم نسبت به گسترش فعالیت‌های هسته‌ای ایران و سیاست گروگانگیری شهروندان غربی توسط تهران هشدار دادند. بریتانیا و اتحادیه اروپا با انتشار یک بیانیه مشترک از برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی و اقدامات این کشور در خاک اروپا انتقاد کردند و در عین حال خواهان مذاکره و حفظ ثبات منطقه شدند. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو با ماست. آقای خلدی، خیلی خوش آمدید. در این شرایطی که آمریکایی‌ها فشارهای حداکثری رو دارن بیشتر میکنن، حرف از توقف کامل غنیسازی هست، گمان میکنم خب تهران تا اندازه قابل توجهی به همراهی دست کم نسبی اروپایی‌ها احتیاج داره. چرا فکر میکنید که از این فرصت حداقل تا اندازه جمهوری اسلامی استفاده نمیکنه که حداقل اونها رو دیگه خیلی مورد آزار و اذیت نده؟ قربان درود بر شما و خدمت همه مخاطبان ایران اینترنشنال درود میفرستم. برای اینکه جمهوری اسلامی اروپایی ها رو به خاطر رفتاری که در مورد اوکراین انجام داد و کمک هایی که کماکان به روسیه در مورد اوکراین میکنه، به نوعی میشه گفت از دست داده و چیز دیگه‌ای که باعث شده که جمهوری اسلامی بیش از پیش از سوی اروپایی ها به دیده یک عنصر بسیار متجاوز و یاغی به خصوص از نظر صلح و ثبات و امنیت اروپایی بهش نگاه بشه، شیوهی هست که جمهوری اسلامی از مراکز اسلامیش در اروپا استفاده کرده برای بی‌ثبات کردن اروپا، به خصوص از 7 اکتبر این طرف. بازداشت کسانی که ظاهراً پناهنده بودند در کشوری مثل سوئد که معلوم شد برای عملیات خرابکاری علیه اهداف در واقع کنیسی‌های یهودی در اسکاندیناوی اومده بودند. مسئله اسدالله اسدی که دیگه بر همه آشکار هست و در این 3 سال اخیر هدف قرار دادن روزنامه نگاران ایرانی در بریتانیا که بقیده من کار رو به استخوان رسونده و به اروپایی ها ثابت کرده که باید موضع سختری بگیرن، به خصوص که اروپایی ها الان مشکوک هستن که در اون بازی بزرگتری که بین پوتین و ترامپ وجود داره ممکن هست که ترامپ یک در واقع دیلی بده، توافقی بده که به جمهوری اسلامی که درش روسیه و امریکا بخوان با هم روی چگونگی حالا برداشتن تاسیسات غنیسازی یا در اختیار دادن اورانیوم غنیسازی شده به جمهوری اسلامی همکاری بکنن و اروپا رو در واقع دریبلش بزنن. اگر چنین چیزی بشه طبیعتاً اروپایی ها ناچار هستن که از خودشون یه موضع خیلی قاطعی نشون بدن برای اینکه به این سادگی کنار گذاشته نشن. در بین خود تهران و واشنگتن هم خطوط قرمزی که دو طرف ترسیم کردن که الان به نظر واضح تر شده، کاملا مشخصه که از همدیگه عبور میکنن و اون بحث غنیسازی هست. فکر میکنید آیا راه میانه وجود داره و اگر نداشته باشه و ایران غنیسازی رو متوقف نکنه و آمریکا هم مصر به توقف کامل غنیسازی باشه، آیا آقای ترامپ رئیس جمهوری هست که وارد رویارویی تمام عیار بشه با تهران؟ خب ببینید قربان، علیرغم این که همکاران ما چه در رسانه‌های فارسی زبان چه در رسانه‌های انگلیسی زبان و به خصوص بر اساس اون چیزی که من توی برخی از ایمیل لیست‌ها یا آکادمیسیان‌ها و تحلیلگرها توی این 2-3 روز اخیر می‌بینم، یه دفعه همه دارن روی فشار حداکثری که پرزیدنت ترامپ گفته تاکید می‌کنن. اما من اجازه بفرمایید اینجا اون چیزی رو که پرزیدنت ترامپ در طول سفر گفتش روز 15 می دوباره ترجمه بکنم برای همه، محض یادآوری. ما در یک وضعیت بسیار جدی در یه مرحله بسیار جدی از مذاکرات هستیم برای اینکه به صلح طولانی مدت دست پیدا بکنیم، دراز مدت دست پیدا بکنیم و بدون اینکه مجبور بشیم یک کاری رو بکنیم without having to do this. بعد میگه چی؟ میگه 2 تا در واقع
گام هستن که برای به حصول رسیدن این هدف ما میتونیم برداریم که یکیش گام بسیار مطلوب هست که این در واقع منظورش همین رسیدن به توافق هست و یک گام بسیار خشن هست. و وقتی که شما از کلمه وایلنت استفاده میکنید، وایلنت فقط فشار حداکثری نیست. وایلنت میتونه شامل حمله نظامی باشه، شامل محاصره دریایی با نیروی دریایی ایالات متحده آمریکا و متوقف کردن کشتی هایی که عازم بنادر ایران هستن. همه اینها میتونه باشه. بنابراین وقتی که بخوایم این رو در نظر بگیریم، بقیده من تمام گزینه‌ها کماکان از نظر پرزیدنت ترامپ روی میز هست و اینکه خانم کارولین لویت برای اینکه در واقع منشی مطبوعاتی کاخ سفید بدون در واقع توجیه شدن به وسیله رئیس جمهور نمیاد پشت اون پودیوم این حرف رو بزنه. 100% چیزی که خانم کارولین لویت امروز گفتن در مورد غنیسازی منویاتی هست که پرزیدنت ترامپ داره و حاضر نیست در موردش کنار بیاد، مگر اینکه همونجوری که حضرت عالی گفتید روسیه و ایالات متحده بیان یک چیزی، همون چیزی که ما زمان شاه داشتیم. ما اومدیم در غنیسازی به وسیله یورودیف، یک کنسرسیومی بود که فرانسوی ها ادارش میکردن، شرکت کردیم و همزمان در دهه 1960 این ایران بود که ریاست شورای حکام آژانس انرژی اتمی رو داشت. مرحوم امیر احسان افشار بودن. ما بودیم که اومدیم NPT رو در واقع سردمدار شدیم، همه چیز رو هماهنگ کردیم. در اونجا در اون ماده 4 گفته نشده که غنیسازی حق غیر قابل سلب هست، بلکه گفته شده که دسترسی داشتن به انرژی اتمی صلح‌آمیز حق غیر قابل سلب هست. مفهومش چی هست؟ مفهومش این هستش که و بعد چیز دیگه که اشاره شده این هستش که غنیسازی باید تحت کاملا در واقع بازرسی بسیار سرسختانه آژانس انرژی اتمی باشه. جمهوری اسلامی در جستجوی این هست که بیاد یک خروجی پیدا بکنه برای خودش به صورت آبرومندانه، وقتی که در آستانه این قرار داره که یا به طور کامل این غنیسازی برداشته بشه یا تحلیل داده بشه به چیزی که فقط برای تولید رادیو ایزوتوپ های پزشکی و مانند اون هست. و من این رو یک نکته دیگری هم یادآوری بکنم خدمت شما و این رو تمومش بکنم چون وقت کوتاه هست. جمهوری اسلامی وقتی که ما داشتیم می اومدیم به سمت آغاز این مذاکرات 3 هفته بیشتر فاصله نبود که خامنه ای دائم می اومد گفت نه مذاکره نمی‌کنیم با این پیش شرط ها. کلی درباره این نامه پرزیدنت ترامپ حرفای عجیب غریب زدن و به نظر می‌رسید که حاضر نیستن مذاکره بکنن و دیدیم که رفتن مذاکره کردن و در واقع به مذاکره مستقیم هم تن در دادن و بعد 1 هفته بعدش خامنه ای اومد صحبت از صلح معاویه و امام حسن کرد. بقیه من داستان داره تکرار میشه به نوعی و جمهوری اسلامی تنها داره بقیه من روی زانوش داره افتاده، به دامن پرزیدنت ترامپ افتاده که یک راه حل آبرومندانه برای جمهوری اسلامی در مورد برداشته شدن حد اکثری غنیسازی اگر نه کل تأسیسات غنیسازی برای جمهوری اسلامی پیدا بکنن. و بقیه من سفری که پرزیدنت ترامپ کرد به عربستان سعودی باعث شده که پایه‌های جمهوری اسلامی از نظر مشروعیت چه در بین بدنه سرکوبش چه در بین 99% مردم ایران به طور کامل به لرزه در بیاد. آقای خلدی خودتون به عربستان اشاره کردید. همین هفته‌ای که گذشت رئیس جمهوری آمریکا صدها میلیارد دلار، چیزی بالای تریلیون دلار قرارداد امضا کرد با عربستان سعودی، با قطر و همینطور با امارات متحده عربی. اگر واقعا سر این برنامه غنیسازی به توافق نرسن و اونطور که آقای ترامپ وعده داده اون چیزی که دلش نمیخواد رو مجبور بشه ازش استفاده کنه و اون قوه قهریه هست، چقدر تمام این سرمایه گذاری ها، چقدر امنیت منطقه، چقدر فشارهایی که کشورهای حاشیه خلیج فارس میارن برای حفظ ثبات میتونه موضوع رو پیچیده بکنه؟ بقیده من این یک همونجوری که فرمودید کارد در واقع تیغه دولبه هست، ولی عربستانی ها همیشه از آمریکایی ها خواستن که یک قرارداد دفاعی بسیار منسجم باشون امضا بکنه. ما داریم به سمت این میریم که یک سپر آهنین در واقع عربی که هم خلیج فارس رو در بر بگیره و هم
تمام شبه جزیره عربستان رو در بر بگیره، هر چقدر هم که طول بکشه ایجاد بشه. جمهوری اسلامی هم با وجود اینکه پیشرفت‌هایی داشته توی تولید موشک‌های در واقع هایپرسونیک و مانند اون، به هر حال دفاعی که ایالات متحده آمریکا، کشورهای عربی، اینا هم باید اضافه کرد، اونها هم بودن در این قضیه، بریتانیا و دیگر کشورها کردن از اسرائیل، نشون داده که جمهوری اسلامی بر کوس توخالی میکوبه و در واقع توانایی نداره که ضربه بزنه. مشکل این هست که اگر قرار باشه کل در واقع منطقه در یک وضعیت بحرانی قرار بگیره، طبیعیه که سرمایه گذارهای آمریکایی اون در واقع تمایلی رو که دارن با در واقع با کمال میل وارد سرمایه گذاری نخواهند شد و انتظار خواهند داشت که ایالات متحده آمریکا دفاع مشخصتری از شبه جزیره عربستان بکنه. این قضیه بله پیچیده هست ولی اونقدر پیچیده نیست. عربستان سعودی اتفاقا بقیده من استقبال خواهد کرد اگر حتی کار به اونجا بکشه. ما اینها درس خودشون رو در مورد برخورد ایالات متحده با عراق در مورد قضیه کویت دیدن. ایالات متحده آمریکا درنگ کرد و دیدیم چه بلایی سر کویت اومد. ایالات متحده آمریکا در زمان آقای اوباما اونقدر درنگ کرد که جمهوری اسلامی تونست 1 سال بعد از اینکه پرزیدنت ترامپ سر کار اومده بود بزنه و پالایشگاه‌های عربستان و امارات رو هدف قرار بده. بقیده من همه آموخته شدن این اشتباه تکرار نخواهد شد و حضور عظیم نیروهای ایالات متحده آمریکا در منطقه برای همین هست که اگر جمهوری اسلامی دچار حماقت بشه هم چوب رو بخوره و هم پیاز رو. ممنونم از شما شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین الملل از آنتاریو. امروز 19 ماه مه یا 30 اردیبهشت به عنوان روز فرهنگ هزاره نامگذاری شده. هزاره ها یکی از اقوام افغانستان هر سال از این روز که به ابتکار کنشگران فرهنگی به ویژه زنان مطرح و تثبیت شده برگزار به عمل میارن. هزاره ها در کشورهای مختلف با برگزاری مراسم، نمایشگاه‌های فرهنگی، محافل شعر، موسیقی و رقص‌های سنتی این روز رو جشن میگیرن تا هویت فرهنگیشون رو حفظ کنن و به نسل جوان و دیگر گروه‌های قومی معرفی کنن. هزاره ها با وجود چالش‌های مثل تبعیض و نسل‌کشی‌های تاریخی از این روز به دلیل تقویت همبستگی، بازسازی هویت و مقاومت فرهنگی در برابر تلاش‌ها برای حذف فرهنگشون استقبال میکنن. همکارم رازی دانش از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته تا بیشتر برامون بگه. رازی، روز فرهنگ هزاره چگونه و با چه هدفی در 2017 نامگذاری شد؟ فرداد، داستان از اینجا شروع میشه که همینطوری که خودت هم اشاره کردی فعالین فرهنگی و به ویژه زنان نقش خیلی بزرگی داشتن در نامگذاری 19 ماه می یا 19 اردیبهشت یا آن چیزی که ما در افغانستان میگیم ماه ثور به عنوان روز فرهنگ هزاره. خانم فاطمه عاطف در رأس این فعالین فرهنگی غرفه ای رو در موزه مردم شناسی یا موزه گروه‌های محلی در پاکستان غرفه ای رو باز کرد، ایجاد کرد و بخشی از دستاوردهای فرهنگی قوم هزاره رو در این غرفه به نمایش گذاشت. باز شدن این غرفه یا تأسیسش در این موزه در پاکستان تاریخی است به نام 19 ماه می که به عنوان روز فرهنگ هزاره نامگذاری شد و از اون تاریخ از سال 2017 به بعد تا حال هر سال هزاره ها در هر جای جهانی که هستند، از ایران، پاکستان، هندوستان گرفته تا اروپا، استرالیا و اینجا در آمریکا این روز رو جشن میگیرن. غرفه ایجاد میکنن، موسیقی های محلی رو ساز میکنند. اون ساز معروف هزاره ها دنبوره که بسیار محبوب هست بین هزاره ها رو با ترانه و آواز میخونن. رقص های محلی قدیمی رو زنان اجرا میکنن و همچنین غذاهای محلی رو، لباسهای محلی رو و هر آن چیزی رو که مربوط به این گروه قومی باشه رو به نمایش میگذارن
بدن تا نه تنها اون همبستگی رو بین خودشون ایجاد بکنن، بلکه برای نسل جوان رو هم که اونها در خارج از افغانستان زندگی میکنن یا اصلا خارج از افغانستان به دنیا اومدن، این ارزش‌های فرهنگی رو به اونها هم نشون بدن و نه تنها بین خود هزاره‌ها، بلکه میخوان این ارزش‌های فرهنگی مثبت رو که هزاره‌ها فکر میکنم در جهان به مردمان علم دوست و صلح طلب جا افتادن، میخوان این ارزش‌های فرهنگی رو به دیگر ملل و به دیگر کشورها هم نشون بدن. در ابتدای گزارش هم اشاره شد به تاریخ پرفراز و نشیب مردم هزاره و چالش‌هایی که باش روبرو بودن، به خصوص تبعیض و سرکوب و بخش قابل توجهش هم زیر حکومت طالبان. چقدر این روز فرهنگ هزاره به بازسازی و احیای هویت این مردم کمک کرده و میکنه؟ فرداد، همینطور که خود اشاره کردی، هزاره‌ها در افغانستان تاریخ واقعا دردناکی داشتن، از سرکوب و تبعیض سیستماتیکی که علیه اونا در دوران گذشته صورت گرفته بگیر تا این تبعیض و خشونتی رو که همین الان در افغانستان علیه اونا جریان داره. همه اینا باعث شده بود که مردم هزاره به یک لاک دفاعی برن و از این ارزش‌هایی که داشتن اون ارزش‌ها رو فراموش بکنن. این روز به هزارها یادآوری میکنه که تاریخ شما فقط درد و رنج نیست. به اونها این فرصت رو میده که یک نفسی بکشن از اون تبعیض و سرکوب که در سرتاسر تاریخ شکلگیری تاریخ افغانستان با اون مواجه بودن، یک قدم فاصله بگیرن و در هر جایی که هستن به اون ارزش‌ها و آداب و رسومی که داشتن و در بعضی جاها حتی داره فراموش میشه، به اون ارزش‌ها دوباره رجوع بکنن و بخوان اون ارزش‌ها رو دوباره بازسازی بکنن، در کنار همدیگه چند ساعتی رو جشن بگیرن، لباس‌های محلی رو بپوشن، مثل یکی از این لباس‌های محلی که من الان پوشیدم، غذاهای محلی رو که در گذشتگان ما در بزرگای ما، پدر بزرگای ما اونها رو استفاده می‌کردن، اونها رو بیارند وسط و نشون بدن که تاریخ هزاره‌ها فقط تاریخ تبعیض نیست. اونها فقط نام هزاره با نام سرکوب، با نام خشونت، با نام قوم مظلوم همیشه گره نخورده، بلکه اونها یکی از بزرگترین خرد فرهنگ‌های قومی نه تنها در افغانستان بلکه در خراسان و در آسیای میانه هستند و این ارزش‌های فرهنگی رو دوست دارن هرچه بیشتر و بهتر و حتی در بعضی موارد در اشکال مدرن میخوان به جهان نشون بدن. البته در سایه برگزاری این جشن هم در سخنرانی‌ها و برنامه‌هایی که گرفته شده به وضعیت فعلی هزاره‌ها و اینکه این گروه قومی باید در آینده چه کاری باید انجام بده تا بتونه این ارزش‌ها رو برای خودش زنده نگه داره یا بتونه در سرزمینی به نام افغانستان در اون تحت اون سرکوب و خشونت چطور بتونه خودش رو زنده نگه داره، میان در مورد این موارد هم همچنین صحبت میکنن. حالا جالب به اینه که نه فقط خود هزاره‌ها بلکه دیگر اقوام افغانستان، تاجیک‌ها، پشتون‌ها، ازبک‌ها و نه تنها هم اقوام افغانستان بلکه من دیدم در تصاویر در شبکه‌های مجازی که دیگر گروه‌های قومی از بقیه ملیت‌ها هم نمادهای هزاره‌ها رو از لباس‌هاشون گرفته تا اون جواهراتی که زنان هزاره به سر و گردنشون آویزون می‌کنن اینها رو می‌پوشن و با نمادی از هزاره‌ها تصاویر خودشون رو، ویدیوهای خودشون رو در فضای مجازی منتشر می‌کنن و می‌خوان اون همبستگیشون رو میخوان با هزاران نشون بدن و میخوان اینو بگن که با این ارزش‌های فرهنگی مثبتی که هزارها دارن اونها هم شریک هستن و در هر وضعیتی که هستن، از نسل‌کشی هزارها گرفته تا این روز خجسته، تا این روز زیبا در کنار هزارها میستن و این برای من خیلی واقعا خیلی تأثیربرانگیز بود. ممنونم از تو. همکارم راضیه دانش از استودیوی ما در واشنگتن دی سی. مراسم تحلیف رهبر کاتولیک‌های جهان با حضور ده‌ها هزار نفر در واتیکان برگزار شد. پاپ جدید با ندای صلح و پایان جنگ، تعصب و فقر در جهان کارش رو به عنوان 267مین رهبر کاتولیک‌های جهان آغاز کرد. حمید فهیم گزارش میده. شور و شوق در میدان سن پیتریو. پس از هفته‌ها اندوه در واتیکان،
لیو 14 نخستین پاپ امریکایی 267مین رهبر کاتولیک های جهان رسما آغاز به کار کرد. مراسم تحلیف پاپ جدید با حضور 10,000 نفر از جمله رهبران جهان برگزار شد. فصل نوی که با اعطای نمادهای رهبری به پاپ جدید در واتیکان آغاز شد. انگشتر طلا یکی از این نمادهاست که به طور اختصاصی برای هر پاپ ساخته می شود. پیشینه این سنت به زمان نخستین پاپ سن پتریو برمیگردد که یک ماهیگیر بود. قبایی که کلاه کوچکی به آن متصل است، عصای چوبی که صلیبی در رأس آن قرار دارد و شالی از جنس پشم بره که نماد نقش پاپ به عنوان چوپان است، از ملزمات رهبر جدید واتیکان برای آغاز فعالیتش است. رابرت پریوست 69 ساله به فروتنی و میانه‌روی شهرت دارد و با ندای صلح رهبری جامعه 1,400,000,000 نفری کاتولیک های جهان را بر عهده گرفت. در عصر فعلی ما هنوز شاهد نفاق گسترده، زخم‌های فراوان ناشی از نفرت، خشونت، تعصب، ترس، تفاوت و الگوی اقتصادی هستیم که منابع زمین را به تاراج برده و فقیرترین ها را به حاشیه می‌راند. ما از جانب خود می خواهیم تغییر کوچک و تدریجی برای وحدت، همبستگی و برادری باشیم. رهبر جدید کاتولیک ها از پدر و مادر اکوادوری و فرانسوی تبار در شیکاگو به دنیا آمده. او علاوه بر تابعیت امریکا، شهروند پرو در امریکای جنوبی را دارد و به عنوان چهره مردمی در جامعه محروم شناخته می شود. گفته می شود پاپ لیو در زمینه مهاجرت، فقر و محیط زیست دیدگاه های همسو با پاپ پیشین دارد و او را همسو در مسیر اصلاحات پاپ فرانسیس می دانند. لیو 14 پیش از مقام جدیدش از دیدگاه های ترامپ و معاونش جی وانس و سیاست آنان در اخراج مهاجران انتقاد کرده بود. رهبران جهان در پایان مراسم تحلیف پاپ جدید با او دیدار و ادای احترام کردند. اما ولودیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین با او دیدار جداگانه داشت و پاپ جدید ابراز امیدواری کرده که مذاکرات صلح منجر به صلح عادلانه و پایدار در اوکراین شود. حمید فهیم. خب قبل از پایان برنامه فرصت کوتاهی داریم تا به باغ روز کاخ سفید در این روز آفتابی در واشنگتن دی سی بریم، جایی که دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا بعد از سفر تقریبا یک هفتهش به خاورمیانه در اولین حضور عمومیش در پایتخت آمریکا تا لحظات دیگر وارد صحنه خواهد شد تا قانون جدید موسوم به Take It Down یا آن را حذف بکنید یا پایین بیارید رو امضا بکنه. آقای ترامپ امروز در کاخ سفید لایحه‌ای رو امضا میکنه که انتشار آنلاین تصاویر و ویدیوهای جنسی بدون رضایت فرد رو، چه واقعی باشن و چه با هوش مصنوعی ساخته باشن، ممنوع و جرم انگاری میکنه. این قانون همطور که گفتم با عنوان Take It Down Act انتشار چنین محتواهایی رو جرم تلقی کرده. همسر آقای ترامپ نقش بسیار کلیدی در تهیه این لایحه داشته. مجازات‌هایی هم از جمله زندان، جریمه مالی یا هر دو برای متخلفان در نظر گرفته شده. همینطور تهدید به انتشار این تصاویر هم جرم خواهد بود. وبسایت هم موظف خواهد بود که ظرف 48 ساعت بعد از دریافت درخواست از قربانی‌ها این تصاویر رو حذف کنن و تلاش کنن نسخه‌های دیگر رو هم از بین ببرن. اجرای این بخش بر عهده کمیسیون تجارت فدرال آمریکا خواهد بود. این لایحه با حمایت هر دو تا حزب تصویب شده و در مراسمی در باغ روز کاخ سفید امضا میشه. همونطور که گفتم ملانیا ترامپ هم در این مراسم حضور داره و به گفته سخنگوی کاخ سفید نقش مهمی در پیشبرد این قانون در کنگره آمریکا ایفا کرده. انتظار داریم آقای ترامپ تا لحظاتی دیگر پشت پودیوم بیاد و این لایحه رو امضا کنه.
اجازه بدید برنامه رو با همین تصاویر زنده از واشنگتن گرم و آفتابی به پایان ببریم.